کشور مراکش خوش آمدید. عانينا كتير من هذا الفساد، عذابنا يزيد من الاستغلال. عانينا كتير من هذا الفساد، عذابنا يزيد من الاستغلال. لازم ثورات في أفريقيا اليوم، لازم ثورات في أفريقيا اليوم، لازم ثورات في أفريقيا اليوم. معاناة أجيال من هذه المحن، تعبنا خلاص من هذه الفتن. معاناة أجيال من هذه المحن، تعبنا خلاص من هذه الفتن. لازم نبني أفريقيا اليوم، لازم نبني أفريقيا اليوم، لازم نبني أفريقيا اليوم. نبني التنظيم، أملنا كبير في ثورة تغيير. نعمل وحدة ونبني التنظيم، أملنا كبير في ثورة تغيير. نضالات أجيال في أفريقيا اليوم، نضالات أجيال في أفريقيا اليوم، نضالات أجيال في أفريقيا اليوم. این آقا از طرف تورمون اومد دنبالمون دیگه، هممونو داره میبره سمت ماشینی که قرار ما رو ببره به سمت مراکش. ما پروازمون به کازابلانکا بود، به خاطر اینکه قاهره به مراکش پرواز مستقیم نداشت، ولی تورمون قرار بود از مراکش شروع بشه. به خاطر همین الان باید این مسیر رو طی کنیم، آخر سفر دوباره برمیگردیم به کازابلانکا. بقیه بچه‌ها هم که مصر رو نبودن، فقط مراکش رو قراره باشن، هم که دیگه یا امروز میرسن یا اوردی رسیدن. آره. این هم دیگه بچه‌هایی که از مصر اومدن. علیرضا، عارف، فرانک خانم، لیلا جون، سارا، فرناز، ساحل، آقای عابدزاده و خانم عابدزاده. خب دیگه همسفرامون از مصر ما همیم. الان 8 روزه داریم با هم دیگه سفر میکنیم و ادامه‌شو داریم میریم توی مراکش. بزنه. خب اینم از مینیبوسمون که اومده دنبالمون و میریم به سمت مراکش. بچه همه آماده ای؟ به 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 ای به. This one meat and vegetable. این چقدر خوشگله. اومدیم یه جا سرگاه غذای مراکشی بخوریم. بکن از اینجا هم میتونیم بگیریم سفارش بدیم، خامشو بگیریم اونجا برامون بپزن. Is this beef or chicken? Chicken. This one is chicken. چای مراکشیمون هم گرفتیم با نعنا دیگه، اینجوری خودشون میریزه. آره بالا مکه. اینم از کباب ما، چند تا کباب گرفتیم با نون داغ. کوچیک بگیرم؟ کوچیک بگیرم. شکرا. رسیدیم به هتلمون. البته اینجا هتلاشو بهش میگن ریاد. حالا میریم میبینیم. درست جلوش این دکه هست که بتونیم بیایم
تنقلات شبمون رو بگیریم، آب و اینجور چیزا. اینجا هتل ریاد الکس. ریاد الکس. اینا همه این خونه ها رو بهش میگن ریاد. خونه هایی که تبدیل به هتل شده رو بهش میگن ریاد. تو مراکش اینا خیلی بابه. سلام چطوری کی اینجاست؟ خوبی چاکرم. والا به برنامه‌مون پیوست. دقیقاً پارسال توی ویتنام ما هم دیگه همسفر بودیم، همین زمان حدوداً، و امسال گفتیم که باید تکرار کنیم و این دفعه توی مراکش. سلام دوستان، خیلی خوشحالم که ببینمتون بازم. این اتاق عارف و سارا جای 4 نفره. خوشیسا رو تر داخل ببین. بامزه است. خب حالا ببینیم اتاق خودمون چه شکلیه. اتاق شما چقدر مدرنه. همه اومدن امروز عیدی داریم. اتاق من مثل مسجده. بعد نیکا از اون بالا من از اینجا خانم آبتازه از اون همه از هر یه جایی پیداشون شده. اون صحنه خیلی صحنه قشنگی. همه دنبال چای بودن. نه حالا یه از دوستای خوبمون که از سوئد اومدن. به به. خیلی خوش آمدید. خودتون رو معرفی کنین. من اسمم مانوه، از سوئد اومدیم با خواهرم. خیلی خوشحالیم که شما رو اینجا هستم. خوشحالم که کنارتون هستیم. با بچه‌های اولین باری که با بچه‌های ایرانی داریم جای میریم. منم از طریق نیکا و حسین جان چون برنامه رو دیده بودم، تبلیغش رو توی فانسترابل دیدم. البته ما مسافرت خیلی میریم، ما دو تایی همه جا. به مالا گفتم بیای برنامه ایرانی بریم، با بچه‌های ایرانی بریم مراکش. قسمت شد. الان اصلا خیلی هم خوشحالم که دوره هم حسابی خوش بگذره. 100%. حالا اومدیم بیرون یه قدمی بزنیم و تا این یه شبی که تو مراکش هستیم بتونیم زندگی شبانه‌ش رو ببینیم. در ضمن منظورم این یه شبی که تو شهر مراکش هستیم، وگرنه تو کشور مراکش که یه هفته هستیم. در ضمن راجع به اسمش هم باید بگم که اسم اصلی کشور موراکو یا تو اکثر زبان‌های عربی مغربه، ولی چون که ریشه کلمه موراکو از همون شهر مراکش میاد، توی فارسی و یه سری زبان‌های دیگه هنوز به کشورم میگن مراکش، ولی در اصل اسم کشور موراکو یا مغربه. چی پیدا کردی؟ اینا خیلی خوشگله. گیلیم. گیوه. گیوه. خیلی این کوچه جذابه. آره جالبه این همه کاکتوس تو مراکش رشد میکنه. ضمناً اسم این خیابون باحال هست ریاد زیتون الکدیم. فروت صحرا. چی شد؟ بهت کاکتوس آزمایشی داد؟ خار توش نباشه. نه دیگه خارش گرفته. چه باحاله. اینم بهش بگین قاچ کنه با هم بخوریم. یکی مزه گلابی میده. ولی خیلی حسه داره. مزه انار میده. حالا رسیدیم به میدون اصلی. عانينا كتير من هذا الفساد عذابنا يزيد من الاستغلال عانينا كتير من هذا الفساد. رسیدیم به اصل قسمت شلوغ بلوغ شهر مراکش به اسم جامع الفنا. چه فضای باحالیه اینجا. في افريقيا اليوم معاناة أجيال من هذه المحن تعبنا خلاص باقل فروشی داره. هذه الفتن معاناة أجيال من هذه المحن تعبنا خلاص. اینا باقالی نبود، اینا حلزون بود. چه بامزه.
هلو. راستی پولای مراکش رو بهتون بگم، اینا هر 10 تاش $1. بعد دیگه ما رفتیم ATM همش پول گرفتیم، الان کلی 100 و 200 و اینا هم داره. حالا من اینجا یه حلزون گرفتم، این کل کاسه شد 10 تا یعنی $1. خواهیم ببینیم چه مزه ایه. Thank you. You're from Persian. Yes. I can hear it. Yeah, nice. You met people from Iran? No, I have my friend from Persian. Okay. That's why. خوشمزه است. خوبه بیا امتحان کن. دوست داشتی؟ آره خوب بود. چه قیافش هم میبینی؟ آره قشنگ خود حلزون رو میبینی و خوشمزه است. خوبه؟ بیا امتحان کن. آقا علیرضا هم شهامت رو جمع کردن که آزمایش کنن. چطور بود؟ چیز خیلی عجیب غریبیه یا همون چیزی که انتظار داشتین؟ نه همون که انتظار داشتیم. خوب نبود. ببینید اون حلزونای فرانسوی که میخورن تو فرانسه و اینا اون خیلی خوشمزه تره، باید از اونا امتحان کنید. این حلزونا چیزه الکیه، خوشمزه نیست. نه خوبه. اوه اینجا رو ببین چه غذاخوری باحالیه. سلام علیکم. نبني التنظيم أملنا كبير في ثورة تغيير نعمل وحدة نبني التنظيم أملنا كبير في ثورة تغيير نضالات أجيال في أفريقيا اليوم نضالات أجيال في أفريقيا اليوم نضالات أجيال في أفريقيا اليوم. حالا اینجا اومدیم آب میوه طبیعی بگیریم، امتحان کنیم و بخریم. What is this? Mix fruit. Mix? Pomegranate, kaki, strawberry, mixto. Vamos, Antonio. Hello. مرحبا مرحبا. هكا صاحبي هاك صاحبي الموستاش. فريش. شکرا. ببینم کلا هم بدادن. آره چقدر آبرانش خوشمزه است. کل این آبرنا رو $1. یک یا دو 20 هر کدومش. نه متنوعش 20 بود. معمولش یا $1 یا $2 برهم. دیگه داریم مسیر برگشت به هتل رو طی می‌کنیم، بریم یکم استراحت کنیم. دیشبم که نخوابیدیم اصلا توی مصر، صبح پا شدیم رفتیم، البته تو هواپیما و اینا خوابیدیم تا برسیم به مراکش، ولی دیگه حالا میریم که دیگه زنده بشیم و برای ادامه ماجرا برای فردا.
اینم نون مسمن که یه نون روغنی خیلی خوشمزه است. بفرمایید بچه‌ها. اینم راهنمای ما. Hello, what's your name? Hello, my name is Mehdi. Mehdi. Yeah, I will be with you during the tour. Okay, nice. You're welcome. Thank you. Shukran. This is the first time here? Yes, first time. With a great pleasure. You're welcome. Thank you very much. Marhaba. پیوستن دریای عزیز و آرمان از کالیفرنیا. 3 تا دوستای دیگه‌مون هم که دیدین دیشب معرفی کردیم، بالا و مانا و آنا که از سوئد و کالیفرنیا دوباره بودن. حالا گشت شهرمون در مراکش شروع شد. راجع به این شهر مراکش یکم توضیح داد. اینجا قدیمی ترین شهری که به طور پیوسته همینجوری شهر بوده به حساب میاد. یعنی اونقدی قدمت نداره مثلا به نسبت تمدن اینجا، فقط 1000 سال قدمت داره. قبل از اینجا شهرهای دیگه بوده توی این ناحیه یا کشور کنونی مراکش، ولی به عنوان یه شهری که مثلا شهر بزرگی که پایتخت یه امپراتوری باشه و اینا، اینجا قدیمی ترینه. به خاطر همین اصلا اسم کشور مراکش که حالا میگن موراکو تو انگلیسی در اصل از این شهر اومده که تو زبونهای مختلف هی تبدیل شده تا اینکه رسیده به موراکو. اسم شهر مراکش مونده ولی اسم کشور شده موراکو. حالا تو زبونهای مختلف چیزای مختلفی میگن. اینجا پایتخت سلسله یا امپراتوری الموراویدا بوده که المورابطون بهش میگن تو عربی و فارسی. اینا یه امپراتوری قدرتمند بوده که اومده کل این ناحیه رو به اضافه قسمت‌های زیادی از اسپانیا رو گرفته، این شهر رو بنا کرده. اسم اولیه کشور مراکش هم از اینجا اومده. به خاطر همین این شهر انقدر معروفه، وگرنه نه بزرگترین شهر مراکشه، نه پرجمعیت ترینه، نه پایتخته. فقط یه شهر خیلی قدیمیه. مثلا اگه بخوایم کشور مراکش رو به عنوان یه کشور کامل حساب کنیم، اینجا اولین پایتختشه یه جورایی. حالا تو این بازاری که دیشب داشتیم قدم می‌زدیم، این دفعه تو روز اومدیم توی این قسمت باستانی مراکش راه بریم و حس و حالش رو تجربه کنیم. از همون میدون جامع الفنا شروع کردیم که دیشب دیدین خیلی باحال و شلوغ بلوغ بود. از همونجا راه افتادیم اومدیم توی این بازار. خیلی خوشگله خیابونه. الان قشنگ مشخص انرژی دارم. 8 ساعت خوابیدم. دیگه توپم. حالا همه‌شو تمام نکن تا شب نگه داری که. آقا این که از رو پای من داشت رد میشد. یارو هم که ببخشید بذار رد شم، یه خود موتور برو دیگه. با من اگه نرفته بودم کنار رو پام رفته بود. أهلي طازف والقمر عالي أهلي طازف والقمر عالي ليلة نغني فيها حالي الصغير تغقعدو ننسى الهموم ونحيا بسلام. حالا تو همین حال و هوای باحال شهر مراکش توضیح کاملتر راجع به تاریخ مراکش و اینکه چجوری به شرایط کنونیش رسید توضیح بدم. اول از همه بگم که اینجا به محلیاش، به بومیاش میگن آمازیغ یا به عبارتی بربر، که البته بربر رو وقتی که رومیا و یونانیا اومدن اینجا روشون گذاشتن معنی لغوی کلمه تمدن نیافته بوده. با این حال دیگه اسمیه که روشون
اومده و حتی خودشون تا یه حد زیادی پذیرفتن، هرچند که تو سالهای اخیر دیگه میگن چون که ریشه کلمه به معنی بی‌تمدن بوده بیایم همون کلمه آمازیغ رو استفاده کنیم. ولی خب اون همون بربری یا باربریان توی انگلیسی و اسپانیایی و اینا به معنی بدون تمدن بوده که اینو گذاشتن روشون، در حالی که اینا تمدن خیلی خفنی هم داشتن، صرفاً با امپراتوری رومی فرق داشته. اولین امپراتوری که اینجا تشکیل میشه 2300 سال پیش بوده، 300 سال قبل مسیح، که توسط همین بومیا یا بربرا آمازیغا تشکیل شده بوده. خط و نوشتار هم مال همون دوران بوده که وارد این کشور یا این ناحیه شده. اسم این پادشاهی موریتانی بوده. جالبه که تشابه اسمی داره با کشور موریتانی امروزی که حالا بیشتر توضیح میدم که چرا، با اونکه اینجا اسمش پادشاهی موریتانی بوده الان یه کشور کوچولوتر اون پایین اسمش موریتانیا است و اینجا اسمش مراکشه. اینو بعداً توضیح میدم. ولی اون اولین پادشاهی بزرگ اینجا بوده. بعدش که رومیا میان اینجا رو میگیرن و بعدش هم بیزانسیا بودن، یعنی مدت زیادی رومیا و بیزانسیا بودن تا اینکه اسلام میاد. زمانی که اسلام میاد خب عربا میان اینجا و به کمک خود آمازیغا یا بربرا خیلی فتح‌های زیادی میکنن. همین بربرا یا آمازیغا بودن که به رهبری طارق ابن زیاد رفتن وارد اروپا شدن، کل اسپانیا و پرتغال امروزی رو گرفتن و چند صد سال اسپانیا و پرتغال یا شبه جزیره ایبریا بخش عمده‌اش دست مسلمونا بوده که در واقع به رهبری عرب‌ها ولی با کمک با نیروی آمازیغ یا بربر این اتفاق افتاد که حالا در طول قرن‌ها اروپایی‌ها با همین مسلمان‌ها در کشمکش بودن که حالا مثلا پس بگیرن مسیحیت رو برگردونن به اون شبه جزیره. راجع به این داستانا توی ولاگ جبل الطارق بیشتر صحبت کردیم. جبل الطارق همین بالاست. اینجا رو یه ذره بریم بالاتر از آب رد شیم، از تنگه جبل الطارق رد شیم، میرسیم به جبل الطارق که زیر اسپانیا هست ولی دست انگلیسه. حالا تو همین چند صد سالی که هی کشمکش قدرتی بین مسیحی‌ها و مسلمان‌ها توی اسپانیا و پرتغال کرونی وجود داشته، توی قرن 11 یه امپراتوری قوی به اسم المراویدا یا المرابطون به وجود میاد که همین قبل از این توضیحات راجع بهشون صحبت کردم. اونا بودن که مراکش رو تأسیس میکنن و میکنن پایتخت کل سلسلهشون و البته بخش زیادی از اسپانیا رو هم گرفته بودن. بعد از اونا الموحدین میان که سلسله حتی قدرتمندتری هم بوده و نفوذ بیشتری توی اسپانیا داشته و بخش عمده‌ای از آفریقای شمالی. دیگه بعد از اینکه الموحدین سقوط میکنن دیگه آروم آروم اسپانیا هم از دست مسلمان‌ها خارج میشه. سلسله بعدیش که میاد همون سلسله‌ای هست که این مدرسه رو تأسیس کرده. اون زمان دیگه پایتخت از مراکش انتقال پیدا میکنه به شهر فس یا فاس و آروم آروم دیگه قدرت از مراکش خارج میشه و دیگه بعد از اون مراکش هیچ وقت پایتخت سلسله هایی که به کشور مراکش مسلطن نبوده. این مدرسه هم خیلی مدرسه قدیمیه، هم یه جورایی جز آخرین علائم قدرت و پایتخت بودن شهر مراکشه، چون بعدش دیگه پایتخت رفت یه سمت دیگه. این مدرسه خیلی قدیمیه، تو قرن 13 تا 14 تأسیس شده و مربوط میشه به بعد از سلسله موحدین. في قصر قديم واستقبال ريح رقيقة بتنادي تعال. عارف جون راجع به اسم شهر مراکش می‌خواست یه توضیح بده. آره یه نکته جالبی که تو ابتدای سفرمون به مراکش پیش اومده بود، ما همه فکر می‌کردیم که مراکش اسمش از اینجا اومده که مرا بکش. بعد هی رفتیم جلوتر، نمیدونم این لیدر اومد توضیحاتی داد که باور ما رو داشت تغییر میداد که خوشبختانه ما دیگه باز این موضوع رو نپذیرفتیم و باز چیزی که نپذیرفتیم چی بود؟ مرا به عنوان سرزمین بود، لند بود و کش به معنای خدا بود که فکر میکنم سرزمین خدا که این اشتباه است، اما مرا به کش خودمون صحیح ترین چیزی بود که فکر میکنم خدا رو شکر ما هنوز بر اون باوریم. آره سرزمین خدا که آره بابا ما با این چیزا آگاه نمیشیم. آره خیلی جالب. مرسی عارف جون، توضیحاتت کامل و دقیق بود. شما مرسی. جنب و جوش رو ببینین اینجا. سلامات
سلامت سلام سلامت مدينة بي سلامات مدينة وين سلامات مدينة رول سلامات مدينة تريد سلامات سلامات سلام سلامات این طرف هم داره مام به رنگ‌های مختلف درست میکنه که به عنوان خشک کننده یا مام زیر بغل استفاده میشه. سلامت سلامت سلام سلامت وای چه بوی عود خوبی میاد اینجا. غزل سلامت یم بیو سلامت مریدی لک سلامت. اینجا دارن آرگان اویل درست میکنن که یکی از معروف ترین محصولات مراکشه. How you make it? Argan oil, please. It comes from this tree. We call them argan tree or tree of goats. Exist only here in Morocco in all the world. The goats climb in the tree to eat the fruit. There is fruit of argan. It looks like dates. The goats they eat shell outside. Then we split nut inside. Those nuts we take it, we crush it with a stone hardly to give us almond inside. There is an almond of argan. Those almond we take it, we grow it in these machines to give us paste. After this paste we mix with hot water for separate the paste by oil. Then I have two kind. Edible one to eat. We need to take this almond roasted and we grow it. Cosmetic one for beauty. We grow it without roasted. When is it roasted, please? Argan fruit. When is it roasted, please? It smells like nut, like a peanut, like a almonds. Very good against smell. Very good against cholesterol, against menopause. Diabetic people should stabilize diabetes. Don't put in hot, don't cook it. We use like a dressing oil. We split in salads. Drink teaspoon is like olive oil. Very rich with vitamins, omega-3, omega-6, interesting for health. Cosmetic one for beauty, doesn't smell because it's no roasted. We used against dry skin, all body after shower. So this one is for drinking? There is for drinking. Cooking or drinking? Cooking, drinking. Don't put in hot. برگشتیم به جام الفنا، قسمت خیلی شلوغ و باحال شهر مراکش. چقدر به لباست میاد، خیلی باحال شده. آره. اینا همه با هم مچ شدیم الان. اینجوری هم بر بکنیم. آقا لباس منم میاد زیاد. آدما و موتورا و ماشینا و همه رفتن تو هم. خیلی شیر تو شیر شد اینجا. تو ایران ماشینا این کارو میکنن، اینجا آدم هم اضافه میشه به کل قضیه. آدم و موتور و همه چی، ماشین چیزی، گاری، شتر، میگم اسب، قاطر، اصلا هر اولاغ هم قاطی شد. آره شتر نیست توشون، من تعجب کردم شتر نیست. آره خیلی عجیبه. حالا وارد این قصره میشیم که یکی از آثار مهم توی شهر مراکش. بچه دارن پرتقال میچینن. تو قصر رسیدیم بچه شروع کردن پرتقاله. حالا اومدیم قصر بهیه که تو قرن 19 هم ساخته شده و یه شاهکار معماری به حساب میاد. بریم به همین قصر بریم. I'll send the signal flare if everything goes right.
مسجد باهیا دلیل اینکه اینقدر معروفه اینه که قشنگ داره معماری سنتی و اشرافی قرن 19 رو نشون میده. اینجا 8 هکتاره و 150 تا اتاق داره. قضیه اسمش هم اینه که اون موقع که شاهشون میمیره جانشینش یه نوزاد بوده و به خاطر همین وزیرشون به اسم با احمد ابن موسی قدرت رو به دست داشته تا زمانی که جانشینش به سن برسه و به خاطر همین اسمو هم همین وزیر انتخاب میکنه و اسم زن چهارمش که میگفتن زن مورد علاقش بوده، زن محبوبش بوده رو میذاره روی این قصر خیلی باشکوه. میریم برای ادامه مسجد. عارف وقت چیه؟ وقت نهار. وقت یه غذای خوشمزه به نام کتلت. کتلت؟ آره کتلت چیه؟ یه غذایی شبیه به شیشلیک. آره اینا به شیشلیک میگن کتلت. آره. سلامتی دوستیمون. به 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 به. ساقی امشب مثل هر شب اختیارم دستته. چشمم به چشم تو، چشم دیگم به دستته. اگه نگی مستی بستته، اگه نگی مستی بستته. کی بلده خوب قرش بده؟ کی بلده خوب قرش بده؟ قرش بده و برش بده. کی بلده خوب قرش بده؟ قرش بده و برش بده. پیچ و تاب خوشگلش بده، پیچ و تاب خوشگلش بده. به به به. اینم از چای مراکشی. عالی. مرسی. Thank you sir. چقدر راحت. چی شد واقعا؟ چی شد؟ ظلم مثل خلوچلا. اون آقای تقلب کرده بود به خاطر توی کلاش یه موتور بود که می‌شد. واقعا من امتحان کردم اصلا امکان چرخش وجود نداشت. چرا امکان چرخش؟ من امتحان کردم. امکان چرخش وجود داره. این درخت‌ها نگاه چه قیافه. آره اتصالی کرده. چرا خاموش روشن خاموش. این مسجدی که اونجا می‌بینیم مسجد کتوبیاست که یکی از نقاط نمادین مراکشه. به به اتوبوسمون عوض شد. حالا شد. آره بالاخره یه اتوبوس درست حسابی گرفتیم و به این میگم اتوبوس.
قسمت سوم امیدوارم این دفعه همه چی خوب پیش بره. خواستم یه سری توضیحات تکمیلی راجع به تاریخ مراکش بهتون بدم. تا اونجایی توضیح دادیم که گفتم وقتی که سلسله موحدین اینجا ضعیف شد، کم کم قدرت و نفوذ آمازیغا و یا همون بربرا توی شبه جزیره ایبریا که میشه اسپانیا و پرتغال کنونی دیگه آروم آروم کم میشه، تا این حد که حتی اول قرن 15 پرتغال اومد و یه بندری تو شمال مراکش که در واقع میشه قسمت جنوبی جبل الطارق و خیلی نفوذ زیادی داره رو تنگه جبل الطارق که توی ولاگ جبل الطارق حسابی راجبش صحبت کردیم، میاد اونجا رو از چنگ مراکش در میاره، یا حالا سلسله مراکشی که اون موقع بوده. و الان هنوز که هنوزه اون شهر سیوتا بخشی از اسپانیاست، با اون که اگه نقشه رو نگاه کنین دقیقاً چسبیده به مراکش و جزء قاره آفریقاست. و حالا البته اول پرتغال اومد گرفتش، یه مدت کوتاهی پرتغال و اسپانیا با هم دیگه ادغام شدن، افتاد دست اسپانیا و بعد که دوباره جدا شدن دیگه دست اسپانیا موند. این فقط نشون میده که چقدر اینا نفوذ و قدرتشون داشت کم میشد توی این قرن‌ها. خلاصه این مصادف میشه با حالا سالهای بعدش و قرن‌های بعدش که میدونیم استعمار اروپایی شروع شد. از همون زمانا پرتغال و اسپانیا رفتن آمریکای جنوبی و قسمت زیادی از آمریکای شمالی رو گرفتن، بعدش انگلیس و فرانسه وارد بازی شدن. پرتغال که کلا قلمروش از غرب تا شرق دنیا ادامه داشت، از خاورمیانه گرفته تا آمریکای جنوبی تا شرق آسیا. کلا همون موقع که همه اروپایی‌ها مشغول استعمار بودن، همه تلاش داشتن که مراکش رو بیان مستعمره خودشون کنن. خلاصه تو همون سالهایی که اروپایی‌ها همه در حال استعمار بودن، همه چشمشون روی این مراکش بود که بیان بگیرنش، ولی از طرف اینجا به خاطر قدرت تاریخی که داشت میتونست مقاومت بکنه، اجازه نمیداد مستعمرش کنن. از طرف دیگه خود اروپایی‌ها چون با هم دیگه توافق نمی‌کردن، از طرفی اسپانیا میگفت من حق دارم بگردن اینجا، از طرفی فرانسه می‌خواست بیاد اینجا رو بگیره، از طرف دیگه انگلیس به اینجا طمع داشت و این شد که هیچ کدومشون چون با هم کنار نمی‌اومدن کافی قدرت نداشتن که بیان اینجا رو از چنگ سلسله‌های بومی خود مراکش در بیارن. تا اینکه اوایل قرن 20 فرانسه مخ بقیه رو زد، گفتش که بابا بیان با هم دیگه توافق کنیم، من یه سری امتیازهای استعماری دیگه به شما میدم، بزنین این مراکش و الجزایر و تونس و این طرفا رو من بیام بگیرم. البته که اون موقع کشورهای به این اسما وجود نداشت، در واقع این ناحیه رو فرانسه اومد مستعمره خودش کرد. از سال 1912 تا 1956 اینجا مستعمره فرانسه بود، تا اینکه دیگه بالاخره استقلالشون رو گرفتن، یه پادشاهی برقرار کردن و به خاطر همین هم هست که الان زبان فرانسوی اینجا یه زبان رسمیه و خیلی لغاتشون وارد زبانشون شده. و از سال 56 که پادشاهی پارلمانی رو برقرار میکنن دیگه تا الان سیستم همونه. حتی توی داستان انقلاب‌های بهار عرب سال 2012 که مصر و لیبی و تونس و همه اینا انقلاب کردن، مراکش هم وارد اون تظاهرات و اون جو شد، ولی انقلاب نشد چون پادشاهشون اومد یه سری اصلاحات عمده برقرار کرد و بعدش هم یه دونه رفراندوم برگزار کرد، گفتش که آیا با این اصلاحات شما راضی هستین یا نه. اکثرا گفتن بله و دیگه انقلاب نشد و به همونجا ختم شد. امیدوارم این توضیحات براتون مفید بوده باشه. باز بیشتر راجع به شرایط زندگی مراکشی‌ها صحبت می‌کنیم. مرسی از همتون. بریم برای ادامه ماجرای مراکش. نشد مگه نه قرمز باشه؟ نه. آقا بالاخره ضبط شد. 3 بار ضبط کردیم به خدا. 3 بار گفتی من حفظم الان دیگه. خب الان میتونیم یه دور اینو پاک کنیم تو. آره. یه قشنگ الان همه رو اکس ما اینجا وسط راه وایسادیم که استراحتی بکنیم، بقیه مینیبوسا و اتوبوسا هم وایسادن و کلی هم مغازه اینجاست، چایی، قهوه اینا هم میفروشن. چای قشنگ و کوهستانیه. الان اومدیم قصر آیت بن هدو که راجبش براتون توضیح میدم. Hello. این آقا مرحبا. You're welcome. What's your name? Idar. Idar. Yeah, Idar and me I live here in this village and today we'll give you some information about the village. محلی خود این روستاییه که داخل این قلعه قدیمی داخل قصر که داریم میریم ببینیم و میخواد یکم بره محلش رو بهمون نشون بده. این قصر تو قرون وسطا ساخته شده.
نقش کاروانسرا داشته اون موقع. قبیله که اینو ساختن همون بن هدوه، به خاطر همین اسمش از قصر آیت بن هدو. آیت به معنی متعلق به و بن هدو اسم قبیله است. نقش استراتژیک مهمی داشته توی تاریخشون اون زمان، چون که این کاروانسرا محلی بوده که همه کسایی که می اومدن برای تجارت، چه از اروپا، چه از شرق آفریقای شمالی، چه از خاورمیانه به اروپا، همه اینا بالاخره می اومدن اینجا یا توقفی میکردن. So as you can see, there is a river in the middle. So all this river it's full in winter time. Only when it's raining. And when river full, the old families, they lived in the old village cannot cross here. But now we don't have problem in the other side because there is a bridge. You see the bridge? But that bridge it's new. It was built only in 2010, like 14 years ago. And it was built by UNESCO. قراره از این پل رد شیم برسیم به اون طرف شهر، قسمت قدیمیش که فقط 5 تا خانواده توش زندگی میکنه، چون که امکاناتش کمه دیگه، خیلی در اومدن ازش. قشنگیه. مدرسه قرآنه و مسجد هم هست. عارف داره داستان جن و پری تعریف میکنه. کلا بچه‌های این شهر رو تبدیل کردن به شهر اجنه. یه همونی بیرون از اون پادگان بود، میگفتن که اون همونه رو هیچ کس جرئت نداره بره. بغل رودخونه که لذت ببریم. الان واقعا با این همه ایرانی اینجا یه هندونه اینجا خالیه، مینداختیم تو آب خنک میشد میخوردیم. آره واقعا. یکی دیگه از دلایل معروفیت این شهر اینه که خیلی از فیلم‌های معروف یه سری از صحنه‌هاشون اینجا فیلم برداری شده. اولیش علی بابا بوده، بعدش کلئوپاترا، گلادیاتور و حتی گیم آف ترونز. یه سری از صحنه‌هاشون توی همین روستایی که الان دیدیم فیلم برداری شده که حالا یه صحنه‌هاشو براتون میذاریم. اعاده حیثیتم ببینم مرگم بیهوده نبوده. پس مرا اینجا تنها میگذاری وسط این ناکجا آباد؟ چقدر شرافتمندانه دستان، یک زن تنها را وسط بیابان رها میکنی و هیچ حس گناهی هم نسبت به این کارت نداری. توی روز فوق‌العاده حالت باستانی و جالبی داره و کاملا پیش زمینه مناسبی بوده برای این فیلم‌ها. حالا رسیدیم به هتلمون در شهر بعدی به نام هتل کنزی از غور. اینجا شهر ورزازاته هست که فردا قراره ببینیمش. امشب دیگه آخر شب رسیدیم، ساعت 10 الان. اینم از بوفه امشبمون و من نارنج باغ سلطنتی رو آوردم، میخوام اینجا بفشارم روی غذای اوزازارت. بچه دارم پرتقال میچینن. به به. روی سوپت هم میتونی بزنی. نه دیگه به سوپ هم نوش نمیرسیم. جان. نصفش تو سالاد، نصفش تو غذا. یکمشو من دستپورت میزنم.
ساعت 8 صبح تو هتلمون تو شهر وارزازاته اومدیم برای صبحونه هتل که بعدش بریم و این شهر رو بگردیم و کلی ماجرای فشرده داریم امروز فشرده ترین روزمونه تو مراکش. بریم ببینیم زنده میمونیم یا نه. شبم که جشن سال نو وسط بیابون. من تا حالا اینقدر سفر فشرده تو زندگیم سفر نکردم. تازه ما که اینقدر فشرده میریم تا حالا نشده که برای یه هفته بخوایم هر روز هتل عوض کنیم. به نظرم سخت‌ترین قسمت این سفر مراکش بود. Of Africa of the movies, where they filmed many movies like Gladiator. این شهر وازازارت که دیشب توش موندیم و امروز از اونجا حرکتمون رو شروع کردیم، کلا توی قسمتی از کشور که معروف به این کسبه ها یا قصبه که در واقع کلمه اینجاییه که به ارگ میگن، یعنی یه شهر قلعه مانند، یه شهر دیوار کشیده که توی معماری بربری یا بربری خیلی نقش بزرگی داشته. زیاد میبینی از اینا توی این کشور، مخصوصا توی این ناحیه. الان اونجا هم نگاه کنی روش نوشته کسبه. توی این نقشه خیلی بیشتر واضح‌تر دیده میشه. اگه نگاه کنین تمام این ناحیه توی نقشه همینجوری این قلعه‌های مختلف رو نشون داده. اونی که دیروز رفتیم آیت بن هدو بود که تو تاریکی رفتیم دیدیمش. این از همش معروف‌تره به خاطر اینکه خیلی فیلم‌ها اینجا بازی شده. خیلی کلا علاوه بر این که شهرش خیلی خاصه و اون قلعه‌اش خیلی زیبا اینجوری حالت لایه لایه ساخته شده، اون ساختار زمینیش هم خیلی جالب بوده، مناسب بوده برای فیلمبرداری. وارزازاته که دیشب توش موندیم این شهره هست که یه جورایی حالت مرکزی داره. فرانسوی‌ها اومدن اینجا کلی ساخت و ساز کردن. در واقع خود این ارگا معماری بربری یا آمازیغی که بومیای اینجا بودن به حساب میاد، ولی فرانسوی‌ها وقتی اومدن این شهر وارزازاته که دیشب توش بودیم رو تبدیل کردن به یه پایگاه نظامی و حالا توی ادامه مسیر ما همین جوری داریم این کسبه ها یا قصبه ها رو می‌بینیم. همین جوری که توی این مسیر میریم به سمت صحرا که قراره امشب توش بمونیم، از کنار این قصبه ها میگذریم و همچنین قراره که مناظر دره‌ای زیبا رو ببینیم تا برسیم به اون صحرا که جزء جاذبه‌های اصلی مراکشه. شهری که الان ازش رد شدیم قلاتمگونه بود که گ داره توش و جالبه چون عربا که گ ندارن ولی توی زبون بربر گ هست و می‌نویسن قلاتمکونه و بالای کش 3 تا نقطه میذارن، یعنی مثل ما که یه خط میذاریم بالای که بشه گ، توی مراکش 3 تا نقطه میذارن. اینجا شهر روزا هست. دیدیم که ما یه جا وایسادیم که روز دیدیم، تولید روز رو دیدیم، چون که کلا این شهر روزه و حتی رنگش رنگ صورتیه مثل کاشون خودمونه، خیلی به گلابش معروفه. و حالا راهنمامون میگفتش که هر شهر مراکش به یه رنگی معروفه. خود شهر مراکش قرمز بود، اینجا الان صورتی بود. یه شهر آبی است به اسم شفشاون که حالا وقتی رفتیم سمتش بیشتر راجبش صحبت می‌کنیم. اون شهر آبیه، یه جورایی سنتورینی مراکش. اون شهر آبی رو هم می‌بینیم در ادامه سفر. این شهر صورتی هم که الان دیدیم. حالا میریم برای ادامه مسیر به سمت صحرا. اینجایی که الان اومدیم اسمش هست بوملندادس. توی همین جاده هزاران
اون قصبه‌ای که داشتیم ازش عبور می‌کردیم، این یکی از چشم‌اندازهای خیلی زیباست به خاطر اینکه در گوشه یه فلات بیابونی قرار داره. این شهر در دامنه کوه ساخته شده و یه رودخونه از جلوش رد میشه. البته الان رودخونه‌اش کمابه به خاطر فصلی که هست، چند هفته دیگه این رودخونه حسابی پرآب میشه و کلا این شهر تو قرن 15 ساخته شده توسط همین آمازیغا یا بربرا و از این بالا چون چشم انداز داره به ساختار شهری نسبتاً دست نخورده بربر، میشه سبک معماری و سبک ساخت و ساز خیلی قدیمیشون رو از اینجا دید با همچین منظره زیبایی. به خاطر همین خیلی چشم انداز معروفیه اینجا. قصبه‌ای که وایسادیم الان تو راه قصبه آیتیسمنه که یکی از قصبه های باستانی مراکش به حساب میاد و چشم‌انداز زیبایی داره به درختان خرما. در کنار رودخونه تودرا، بلندترین رودخونه مراکش، انقدر قدیمی و باستانیه که قشنگ شکل قدیمی خودش رو حفظ کرده. گیتاری میزنه. اینا کتفیشه. چقدر زیادن. این آقا شهر ایرانو بلده. Famous, Isfahan is very famous. Which Iranian cities do you know? I know Isfahan, I know Tehran, I know Shiran, I know Al-Murshid, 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 Murshid, مشهد Al-Murshid, Murshid, Murshid, Mashhad, Al-Mashhad. I know Khomeini, Khomeini, Ali Khomeini. Very friendly country, yeah. For us, friendly country, yeah. It's like the culture, next culture. Very funny people. آدمای خیلی خنده‌داری داریم مثل این که خیلی خنده داریم ما. Yeah, of course, yeah. And also, منظورش این بود که باحالن ولی خب یه ذره ایراد زبانی داشت. نیت بدی نداشتین دوستمون. امتحانشو پاس کرد. You're quiet or not? Quiet. No, bamba. Christ or no? What? Quiet. یا آرومن یا Yeah. میگه یا جنگی ان یا خیلی ملو شاید. برافو. میگه یا آتیش پارن یا خیلی آرومن. همین الان از یکی از این دستفروشای وسط این تنگه یه دونه لباس مراکشی گرفتم، $20 شد. خیلی خوشحالم. داشتم یخ می‌زدم، الان حسابی راضیم. خیلی دومم داره تازه حسین. تنها آبشار این گرند کنین که ما را آوردن. عجب آبشاری. نه مسئولیه دیگه. با حدش منو گرفت. به نظرتون این کیه این تو؟ به با مزه است. ببین به رنگ مال منم میاد. خیلی خوشگله. میاد. الان دیگه آماده شتر سواری تو ساحلیم با لباسای سنتی و جشن گرفتن سال نو در کنار دوستان خوبمون. واو او مای گاد. این واو او مای گاد شده تم سفرمون. تو از مصر مونده. ندیدین ولاگشو ببینید. آره قضیهش برمیگرده به مصر. هپی نیو ایر. محلی داره. نگاه این قسمت
قسمتو. اینجا رو من خیلی خوشم آمده. قراره دیگه امروز بشینیم اینجا غذا بزنیم و هممون هم قراره غذا مراکشی داشته باشیم که توی این ظرفا سرو میشه. من دوباره تاجین بیف گرفتم. خیلی خوشمزه است تاجین بیفش. نوش جون. جای شما خالی. غذای مراکشی. آقای مراکشی. نوش جون. سلام میخوره. انگار از کویتا. من این دفعه سالاد مراکشی سفارش دادم دیگه گفتم یکم مصرف گوشت رو بیارم پایین چون شب دوباره بوفه داریم. اینم پیتزای بربریه که خودش آورده سفارش نداده بودیم میخوایم ببینیم چه جوریه. معروفه پیتزای بربری. لای نون بربری پیچیده. بعد غروب رسیدیم به این هتلمون. اتوبوس ما رو گذاشت شدن. خب اینم هتل ما که شبیه آثار باستانی تقلبیه در واقع. بالاخره رسیدیم به صحرایی که قراره برای نیویر توش کمپ کنیم و پارتی کنیم، جشن بگیریم تا صبح بزنیم برقصیم و از این سراب زیبا لذت ببریم. چون صحرا آب نداره به اینجا میگیم سراب. و الان ما توی صحرای بزرگ آفریقا هستیم، بزرگترین صحرای دنیا که غرب تا شرق آفریقا رو کاملا پوشش میده و انقدر این صحرا آب و هوای خشنی داشته که حتی آدمایی که در شمالش زندگی میکردن و در جنوبش زندگی میکردن صدها هزار سال از همدیگه تفکیک شدن و این شده که شمال آفریقا و جنوب آفریقا حتی از نظر رنگ پوستن با همدیگه متفاوتن. و الان ما توی نقطه خیلی مهم و خاص جغرافیایی کره زمین قرار داریم و امشب قرار سال نو رو توش سپری کنیم. پیش به سوی سراب. آره سراب. حالا نیکو الان قرار بره تو سراب ببینیم که خیس میشه یا نه. بفرمایید. مرا بکش برای آخرین بار. البته ناگفته مرا ببوسه. مرا ببوس، مرا ببوس برای آخرین بار. را خدا نگاه دار. نشونه گیری ها. نشونه گیری خیلی قشنگه توش. خیلی من جذاب بود. رسیدیم به چادرامون. اینجا چه خوشگلیه. فردا صبح میریم شتر سواری. کمپمون اینجاست. به نظر خیلی باصفا میاد. اینم از اتاق ما، کمپ ما، بهش میگن گلمپینگ دیگه، چون قشنگ تخت داره و مثل چادرای معمولی نیستش که بری رو زمین بخوابی روی کیسه خواب. چادر باحالیه. خیلی خوبه. آره وسط صحرای آفریقا توی همچین چادری با امکانات کامل دستشویی یا همه چی. اینم دستشویی و اینورم حمام. آره قراره یکی از بهترین تجربه هامون باشه اینجا. اینم از حموممون. خوبه دیگه همه چی داره. ما آماده ایم که بریم پارتی سال نو رو شروع کنیم. میگم این اولین پیکه، آخرین ساعات اول سال آینده. ساعت 1 بامداد امروز. نه امروز نیست دیگه، رفتیم تو فردا. پس الان فرداست دیگه، نمیتونیم بگیم امروز. الان 1 بامداد فرداست. خودت هم فهمیدی چی گفتی؟ ولی بزن به سلامتیش. ما که نفهمیدیم چی گفتی ولی چیرز. نفهمیدی؟
به بچه همینجوری دارن میان به جمع ما میپیوندن. با کی برقصیم مثلا؟ حالم خوب شه قول میدم شهر و شیرین دور هم جمع بشین بگیم بخندیم چشمای خوشگله بشکشم یه نگاه ریز زیر چشمی من باید زودتر میدیدمت همین الانشم برای بودن گیره من تو آتیش طرف دارم ببین دست میشه از تو بردارم ببین هم گفت نه نمیخوام به هم گفت رو زیاده من یه یار نابی دارم که منو نشونم نمیده جونم کشیده. برم که کوفه است بریم ببینیم غذا چیه. بریم که سال نو رو ببینیم. 30 ثانیه مونده تا سال جدید، سال 2025. سال نو مبارک. صبح شد و اومدیم صبحونه بخوریم. عجب شبی بود دیشبا، یعنی خیلی حال داد شب سال نو تو این کمپه. اینم از کمپمون توی روز روشن، خیلی جای باصفایی بود واقعا. تک درخت وسط بیابون چجوری رشد کرده؟ خسته نباشین. ممنون. دفعه اول بود، دفعه آخر که سوار شطور شده. عالی بود. شما دوست داشتین شطور سواری؟ عالی بود، عالی.
شجاعت آدمو نشون میده. آفرین آفرین به شما. برگشتیم کمپمون دیگه، حالا باید آماده شیم بریم سمت مقصد بعدی. یه مسیر طولانی قراره داشته باشیم به سمت شهر فس بدون توقف. 7 ساعت فاصله است. حالا چند تا توقف تو راه میکنیم دیگه، آخر شب میرسیم. میریم برای رانندگی طولانی. یه چیز دیگه داره میگه. حالا یارم بیا دلدارم بیا. اومدیم اینجا برای غذا. اولش من گفتم میخوام سالاد بخورم تا برسیم هتل، شام هتل رو بخورم. گیر داده بود من میخواستم شیشلیک بگیرم، گفت از 5 شیشلیک دیگه‌شو بده به من سالاد بخورم. گفتم باشه. تا اینکه فهمیدیم گوشت شتر داره. دیگه دامنمون از دست برفت و تاجیل شتر سفارش دادیم. قبلا هم اونایی که عمان ولاگ عمانمون رو دیدین یادتونه که ما گوشت شتر رو اولین بار اونجا امتحان کردیم و خیلی خوشمزه بود. برای همین دیگه گفتیم بریم برای گوشت شتر. گوشت شتر داریم ما. شتر همراهیم در کنار حسین عزیزمون. به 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 به. ما که بلد نبودیم ولی کسی قیمت هم بزنیم. آفرین آفرین عالی بود. تاثیرگذار بود. پریشه بیدار ببونی شاید از عشقت خبریشه. رسیدیم به شهر بعدی، شهر فاس. البته عربا فاس یا فس میخوننش. نیکا ساکامون رو اینجا گذاشتن روی این فرغونا، قراره بیارن دم ریاضمون که همون هتلای خونه سنتی قدیمیه که چون که تو کوچه پس کوچه است اتوبوس نمیتونه بره، میخوان با فرغون بیارن. گفتش که هر شهری یه رنگی داره، اینجا ظاهراً زرده. کی به شهر آبی برسی؟ فردا میرسیم. اینم از ریاض یا ریاض امشب ما. این ساتزاد و عربا ده میگن. اینم از فرغونامون که وسایل آورده. به به ببین چه اتاقی بهمون دادن. برگام مگه میشه؟ این اتاق ماست؟ آره آره همش اتاقش خیلی خوشگله. واو خیلی جذابه. مگه میشه؟ خیلی خوشگله.
کوفته است. کنم از همه غذاها برامون گذاشتن غذاهای مختلف که بتونیم امتحان بکنیم. با هر کدومش یه ناخونکی میتونیم بزنیم. آره من عاشق ناخونک زدن. اینا صبحونه رو بردن برامون. این دفعه صبحونه رو طبقه پایین میخوریم با جای شامی که دیشب بود فرق داره. صبح بخیر، صبح بخیر. کیف حالتون؟ خیلی خوشگله اینجا، نگاه کن. گیر رو افتادیم که بریم سوار اتوبوسمون شیم و گشت و گذار امروزمون رو شروع کنیم. Good morning. آره همون تانک دریاه. این صحنه‌ای که می‌بینین یکی از معروف‌ترین منظره‌های شهر فس. تمام مراحل چرمسازی رو میشه از بالا دید. یه بوی فوق‌العاده بدی هم میده که دیگه باید تحمل کنیم برای آشنایی با این نحوه آماده سازی چرم. حالا راجع به خود شهر فس و تاریخش وقتی رفتیم تو مرکز شهر قدیم بعد اینجا بیشتر صحبت می‌کنم. فقط خواستم الان راجع به اسمش نکته بگم که گیج نشیم، به خاطر اینکه میبینین که یه بار میگم فاس، یه بار میگم فس، یه بار میگم فس. این به خاطر اینه که توی فارسی و عربی فاس مینویسنش، ولی این آی ما رو عربا به صورت آ تلفظ نمیکنن، تو اکثر کشورها به صورت ا تلفظ میکنن فس. بعد حالا همین فس توی مراکش در طی قرنها توی تلفظ کوچه خیابونی تبدیل شده به فس و وقتی فرانسوی‌ها اومدن این اسمو نوشتن FES نوشتنش و دیگه توی زبون انگلیسی و فرانسوی اینا شده فس. به خاطر همینه که هر موقع من میخوام اسم شهر بگم نمیدونم بگم فاس، بگم فس، بگم فس. خلاصه همه این اسما درسته. خیلی بده، یعنی اصلا بدترین بوهایی که نه رو گذاشتن تو دماغ. بهترین کار کرده. همین کار میکنه. منتظرم حالا بزنم. خدایی ولی نعنای خوبی داره. آره ولی قدر نعنا رو اینجا من بیشترین جایی بوده که الان میدونم نسبت به گذشته خیلی قدر نعنا رو بدونید، مخصوصا تو چرم فروشی، چرم سازی. When they kill the animals, they sell them into the market and they bring skin here. This is the first operation, the waste place. They use the natural ammoniac. It means the pigeon poo. Pigeon. That's why we give you ments for smell. The guy, yeah, exactly, yeah. It's not from the cow? No, the pigeon poo has ammoniac, natural. They clean the rest of the grass, bacteria, everything. The second one, it's a limestone. The limestone to check the hair. It's become the leather very soft. It's easy to check the hair. After 1 week, they bring the skin inside of the building. We have big machine. They wash with water. After washing to the color over there, natural color. Red, it's poppy flower. Yellow, it's saffron. Orange, henna. Blue, indigo. The black, mascara. Brown, cedar wood. Green is mint, what you have in hand. All natural color. But for the skin, we have camel, goat, lamb, sheep, cow. So this tannery has 11th century old, 11th century.
پس ما تازه فهمیدیم که این بوی شهیدی که داریم حس میکنیم مال جنازه گاو نیست و مال فضله کفتره که آمونیاک داره و این آمونیاک رو استفاده میکنن برای طاهرسازی اون چرمه و کشتن باکتریا. اصلا فکرش نمیکردن با چیز به این بدبویی بخوان طاهر کنن چرمو. آمونیاک چربیش هم میگیره و باعث میشه که باکتریا دیگه نتونن روش رشد کنن. کلی هم مغازه داره طبقه‌های مختلف که انواع اقسام کیف و ژاکت و کفش و کمربند و اینا رو میفروشن. حالا داریم میریم که وارد بافت قدیمی شهر فس بشیم و دیگه ببینیمش و راجبش صحبت کنیم. حالا همینطور که توی این مرکز تاریخی قدیمی شهر فاس یا فاس قدم میزنیم، یکم راجع به تاریخ اینجا بهتون بگم. این شهر دلیل اهمیتش برای کشور مراکش اینه که اولا که تو چندین دوره مختلف پایتخت این کشور بوده. یکی از مهمترین شهرهاشونه، دومین شهر بزرگ 1.2 میلیون جمعیت داره، یعنی از نظر جمعیتی سومین شهر بزرگ مراکشه و از نظر مساحتی دومیشه و اینجا به عنوان قدیمی ترین پایتخت کشور مراکش شناخته میشه. این شهر توی قرن 8 تأسیس شده. در واقع ادریس اول که از عراق کنونی فرار میکنه چون که شیعه بوده و اون موقع عباسیان میخواستن شیعه ها رو محاکمه کنن، از بین ببرن، فرار میکنه میاد اینجا و اون موقع اسلام رسیده بوده به این قسمت از دنیا، یعنی همون اوایل اسلام، قبلا راجبش توضیح دادیم، اسلام میاد میرسه به اینجا و از اینجا گسترش پیدا میکنه توی حتی اسپانیا و پرتغال و اینا. ولی اون زمانی که ادریس فرار میکنه و میاد اینجا یه ذره قدرت متزلزل بوده و ادریس این فرصت رو میبینه که بیاد و اینجا یه سلسله مستقل تأسیس کنه و فس رو به عنوان پایتخت خودش تأسیس میکنه توی قرن 8. چرا میگن قدیمی ترین پایتخت مراکشه؟ با اون که خب هزاران سال قبلش اینجا بالاخره آدم زندگی میکرده و قدمت داشته. به خاطر اینکه تمام سلسله‌ای که قبل از ادریسی‌ها اینجا بودن پایتختاشون بیرون مراکش کنونی بوده. چه قدیمی ترین پادشاهی اینجا که راجبش تو ولاگ اول صحبت کردیم پادشاهی موریتانیا بوده، چه رومیا وقتی که بودن پایتخت این استان شمال آفریقاییشون توی تونس امروزی بوده و هیچ وقت این کشور مراکش کنونی پایتختی نداشته تا زمانی که این شهر فس به عنوان پایتخت ادریسی‌ها تأسیس میشه. و همچنین اینجا قدیمی ترین بافت شهری رو داره. از لحاظ قدمت بافت شهری اگه بخوایم در نظر بگیریم اینجا از شهر مراکش هم قدیمی تره و این هم یه دلیل دیگه است که اینجا خیلی اهمیت تاریخی زیادی داره. و ضمناً گفتم ادریس اینجا رو به عنوان پایتختش تأسیس کرد، بعدش دوباره توی قرن 14 اینجا دوباره پایتخت از مراکش منتقل شد به اینجا یه دوره و بعدش هم قبل از این که فرانسوی‌ها بیان مراکش رو بگیرن دوباره شهر فاس شده بود پایتخت کشور مراکش. بعد از اینکه فرانسوی‌ها میان به خاطر اینکه شهر رباط به دریا نزدیکتر بوده و راحت‌تر دسترسی داشتن بهش، شهر رباط رو میکنن پایتخت سیاسی. دقیقاً قبل از اینکه فرانسوی‌ها اینجا رو مستعمره کنن هم باز دوباره فس یا فاس شده بوده پایتخت کشور مراکش. حالا بریم با هم دیگه این شهر پر اهمیت و تاریخی مراکش رو ببینیم. اینم باید بگم که اینجا از 3 بخش مختلف تشکیل شده. الان ما داریم تو بخش قدیمش قدم میزنیم. بخش قدیمش همون قسمتیه که تو زمان ادریس تأسیس شده، بخش جدیدش قرن 14 تأسیس شده و بخش فرانسویش توی قرن 20 ساخت و ساز شده. این مسجد تاریخی آرامگاه ادریس دومه که این شهر رو تأسیس کرده. بیچاره نمیدونه کجا بره، چقدر بار زدن.
مبارک مبارک چندین روزه میگن که من قوری میخوام بخرم تو بازار. بالاخره قوریشون گیرشون اومد. دوستان لطفاً توی کامنت ها برام بنویسین که اگه اینو بمالیم غول چراغ جادو در میاد یا نه. نظر خودتون چیه؟ غول چراغ جادو نه اونو ببین، آقا رو ببین چه خوشگل بودن. والله بابا میمونه بسم الله والله يا بابا لا اله الا ختم رسول الله بود که گفت قاتینگا کی صدا زد پاتینگا ما دوتا اومدینگا با رسم اینگا دوستیم با پیتیلینگا شاد و خندون بودینگا حبیبی کام تو موراکو حبیبی زمیلو این اصل قهوه مراکشیه که اینجا داریم میبینیم و یاد میگیریم که چجوری درست میشه. لای شنه نمالی از جنس قهوه، از جنس قهوه داره داغ میشه که این قهوه مراکشی رو بخوریم. خیلی هم مراکش قهوه‌اش معروفه در به بهش میگن قهوه بی نهایت، چون توی این دیگ بزرگه کلی قهوه میریزن و حرارت میدن و با حرارت همین قهوه ها توی اون ظرف کوچیکه یا دله قهوه رو دم میکنن. این روش باعث میشه جریان حرارت به دله انقدر خوب و بهینه باشه که بارها و بارها بدون جایگزین کردن پودر قهوه‌ای که داخل دله هست میتونن این دله رو پر از آب کنن و ازش قهوه تازه و با کیفیت بگیرن، طوری که فکر میکنی به منبع بی‌نهایت قهوه وصله. اینم رز و عسل بود که توش ریخت تو قهوه‌مون. جالب. میخوای؟ اینم چاشنیایی که بهش میزنن. خوشگلی پیدا کردیم. اصلا عکس‌ها طرح‌هاش واقعا بی‌نظیره. Hi, how are you? I'm great, and you, how are you? Pretty good. Wow. This is the liver, heart, kidney, balls. Nice. Yes. It's from which animal? That one is from lamb. From lamb. دنبلان هم داره. این آقا هم اسمش عماده. قرار شد که وقتی فیلم اومد تو کانال یوتیوب ببینه. Leave a comment and I'll put you in the comments. Sure. Yeah. It's my name is Imad Filari in Instagram. Imad Ferrari. 1. Imad Ferrari 1. Yes, in my Okay. Instagram. You are welcome from
different countries in the world. Thank you. Morocco and Fes. You will see something amazing. Different country, different city is different style. Every special town. Yes, of course. Yes. بچه ما $20 کاپلی بعد به خاطر اینکه شترامونو پولشو ساحل داد بهشون بدیم. تعارف میکنه. تعارف میکنه. Account, brother. Okay. I have to argue this. How do I argue? Go in front of a judge and say, account, brother, account, brother, sister. عالی بود ترجمت ها. اکاونت. اینجا دروازه آبی شهر فس که دروازه اصلی باستانی این شهر به حساب میاد. توی قرن 8 ساخته شده، به خاطر رنگ آبیش معروف شده به دروازه آبی یا بلو گیت. از داخل اگه نگاش کنی سبزه. اسم اصلی این دروازه باب بوجلوده و به معنی دروازه مرد چرمی یا مرد پوست ها و به خاطر اینکه داخل این بازار کلی مغازه‌های چرم فروشی پیدا میشه و همچنین کارگاه چرم فروشی، این اسم مرتبط با چرم از قدیم روی این دروازه مونده و این شهر کلا 15 تا دروازه داره، هر کدومش یه شخصیت و یه اسم متفاوتی داره، ولی این دروازه آبی یا بوجلود از همش بزرگتره و اصلی تره. اینجا آبجو و شراب سفارش دادیم، نگاه چه شکلی آورده. اینم چای شراب. آره شرابو تو لیوان چایی آورده براش. سبزه ما شما. سلامتی. سلامتی همسفر عالی. غذامونو آورد. شیشلیک و برنج و بازم شیشلیک و شیشلیک. بابا چایی. منم شیشلیک سفارش دادم ولی چون دیگه کم اومد گفتم میخوام سالاد شیرازی بخورم. شیشلیک ویجیتریان. نه خیلی مظلومه. بابا باور نه، من خودم دیگه دیدم کمه، انقدرم سالاد شیرازیش خوشمزه بود که گفتم ترجیح میدم الان سالاد شیرازی بخورم، شب توی هتل گوشت بخورم. الان خیلی باحال بود سالاد شیرازیش، مخصوصا با شرابم بیشتر میچستید. من دیگه عشق کردم، گفتم من همین سالاد شیرازی و شرابمو میخوام بخورم. خب بله. بزنی بچه‌ها. پام میزنی؟ پام بزن. به مامان نزدن. این هم اتوبوسمون دیگه وقت رفتن از شهر قدیم فس یا فاس شد. فس فاس هر چی شما بگید. آره الان می‌خوایم بریم شفشاوان. البته اول میریم که چشم انداز داشته باشیم به شهر قدیم و جدید و فرانسوی با هم، از اون بالا ببینیم، بعد ادامه میدیم به شفشاوان. حالا اومدیم یه چشم اندازی که از اینجا 3 تا قسمت شهر فاس رو میتونیم به خوبی ببینیم. اولیش همون بازاری بودش که رفتیم و اون قسمت شهر که خیلی قدیمیه. اینجا قسمت جدیده که ولی توی قرن 13-14 درست شده و این ور جدیدتر از قسمت جدیده که توسط فرانسوی‌ها درست شده. اینم قبرستونش خیلی متراکمه اون ته. آقا یه ذره جا بدیم ما برقصیم درست. دلم روشن این چه کاریه هوا رو داره نداره. حالا بریم اتاقا رو ببینیم. اینجا یکی از اتاقای هتل، البته ریاضه دیگه، هر اتاقیش با اتاق دیگه فرق میکنه. حالا بریم اتاق بعدی. این اتاق من و حسینه. ببینین همه اتاقای این ریاضه با هم فرق داره. اتاق ما اسم شهریاره. اتاق بچه ها سلطان اسمش، ولی
مثل اینکه خیلی باب میل نبوده. بریم ببینیم چجوریه. اتاق خونه تیمیه به قول داداشم. کاروان سراست. یه دستشوییه. اوه خب خوبه که تو صف وای نمیستیم دیگه. حالا اومدیم روی پشتبوم هتل برای پشتبوم که نه طبقه بالای هتل برای شام. ببین چه فضای سنتی باحالیه. به سلام. اول از همه با سالاد شروع میکنیم. آقا اینجا این ساختار این هتل‌ها با توجه به معماری شهریشونه دارن این القا رو میکنن که زمانی که بخواین توی این شهر زندگی کنید تو همچین خونه‌هایی زندگی کنید. با این سیستم. دیگه بیشتر نمیتونم بیشتر توضیح نمیدم. اینجا رو ببینید. آشپزخونه شونه. ببین چقدر بانمکه. برامون دارن تجین درست میکنن. خیلی خوب. حدس میزنیم غذا چیه امروز؟ تجین باز دوباره تجین فوق‌العاده خوشمزه با طعم دیگه و نوع پخت دیگه. این مدل غذایی که توی این ظرفای سفالی با یه سوسی تهش پخته میشه رو کلا میگن تجین. این یکی الان آلو نداره ولی هنوز تجینه. آره این مرغ. گوسفنداشو با آلو، گوسفند و شترشو با آلو میگن. آره. به به به. سلام، صبح همگی بخیر. عجب جمع خوبی، عجب صفایی، چه صبحونه‌ای. امیدوارم همگی خوب خوابیده باشین. بریم برای دیدار شهر آبی مراکش، شفشوان. وای چه خوشگله. Keep turning heads when you walk by. If they only knew you left me blind. گشت شهریمون رو شروع کردیم. عجب شهری. It's located in the north of Morocco. So Chefchaouen was built during the medieval age by the person who was Moulay Ali bin Rashid. In Morocco, when one speaks someone who use Moulay, Moulay like mister. اینجا الان میدون اصلی شهر شفشوانه و گفتم همینجا راجع به این شهر یکم توضیح بدم. این قصری که میبینین اول این الکسبه بهش میگن، اینو برای دفاع از شهر ساخته بودن. الان کاربردش موزه است.
حالا خود این شهر توی سال 1471 تأسیس شده. یه شخصی به اسم مولای علی بن رشید اینجا رو تأسیس کرده که میگفته من از نوادگان ادریسم. ادریس همون کسیه که اومد اولین حکومت‌های اسلامی رو تو قرن هشتم توی مراکش بنا کرد و این شخص این شهر رو برای این تأسیس کرد که بتونه مسلمانایی که از اسپانیا اخراج شده بودن، کلا مسلمان‌ها از مراکش رفتن کل اسپانیا و پرتغال رو گرفتن و در طی چند قرن مسیحی‌ها اومدن و اینا رو بیرون کردن و در نهایت توی قرن 15 دیگه کاملا همه مسلمان‌ها رو بیرون روندن. بهش میگن ریکونکویستا، یعنی پس گرفتن، یعنی چیره دوباره، پس گرفتن دوباره. مسلمان‌ها اومدن برگشتن به مراکش و توی این شهر پناه گرفتن، ولی بعدش یهودی‌ها هم اومدن، یعنی مسیحی‌ها نه تنها مسلمان‌ها رو از اسپانیا بیرون کردن، یهودی‌ها رو هم بیرون کردن و یهودی‌ها هم به اینجا پناه آوردن و یه زمانی شد که اکثر ساکنین این شهر دیگه یهودی‌ها بودن و این رنگ آبی و یهودی‌ها اینجا ایجاد کردن. در واقع رنگ آبی برای یهودی‌ها نمادی از بهشت بوده، نمادی از نزدیکی به خدا بوده و میان به خاطر همین رنگو به این نماد آبی میکنن کل شهر رو. یه تئوری دیگه هم که هست اینه که میگن همچنین این رنگ آبی باعث میشده که پشه‌ها رو برونن، چون که پشه‌ها رنگ آبی شهر رو با رنگ آبی دریا قاطی میکنن و چون دوست ندارن وارد دریا بشن باعث میشه که از شهر دور بشن. حالا این تئوری معلوم نیست چقدر صحت داشته باشه، ولی اون تئوری که رنگ بهشتی یهودی‌ها هست تئوری موجه‌تریه، یعنی چیزیه که بیشتر قابل قبوله. و اینم باید بگم که رنگ آبی اینجا خیلی قدیمی‌تر از رنگ سفید و آبی سنتورینیه، یعنی از نظر تاریخی و قدمت اینجا قبل از سنتورینی یه همچین زیبایی‌هایی داشته، ولی با این حالش میگن سنتورینی مراکش. برعکس باید به سنتورینی یونان بگن شفشوان یونان، ولی خب اینطور نیست. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. حالا اومدیم داخل یکی از این خونه‌های خوشگل رو ببینیم که حسابی توش کار شده و از هر نفرم 5 درهم میگیره که بتونن بیان داخل خونه رو بازدید کنن و فیلم بگیرن. ببین اینجا چه خبره؟ آها اینجا بودن بچه اینا؟ چقدر خوشگله اینجا. پرتقال و لیمو و زنجبیل ازش گرفتیم. آره زنجبیل تازه، پرتقال تازه برای ما که یکم گلو درد داریم عالیه. نوشه جون. پرنده‌اشو ببین. خیلی باحاله، همجوری صدای پرنده میاد از اون بالا. سلام فی دنیا هنانا انینا بگشی دی والله. اومدیم یه کافه خیلی خوشگل یکم دوره هم بشینیم تو این فضای باحال، یه چایی و قهوه‌ای بزنیم. به به عجب چیزیه. هلو میکام داره آدرس میده به دریا درمونده پیونده. جینجر تازه با لیمو و پرتقال تازه گرفتیم. حالا با چایمون یه چیرز میریم به سلامتی دوستیمون، ان شاءالله رفاقتامون حسابی طولانی باشه. سلامتی شما که با ما همراهی کردید. این تاکسیاشو چقدر خوب تنظیم کردن با تم اینجا.
اون قسمت قدیمش و اون بازاراش که خارج شدیم اومدیم توی قسمت مدرن تر شهر، همچنان همون تمو داره و خیلی قشنگه، خیلی شهر قشنگه. این قسمتش یه قرمزی وارد شهر شد. اتوبوسمون اومد. بچه‌ها بپریم بالا. بچه ها اومدن کنار آبشار نشستن. اینو یه کچی میخوریم. تجین. اینجا اومدیم کباب سفارش دادیم. آقا علیرضا خودش وایستاده داره کباب میکنه. واقعا خیلی محلی و جالبه. I want cutlet. Yes. اینا به شیشلیک میگن کتلت ضمناً. تو چی گرفتی؟ من ربای گرفتم، تاماهاک. این تاماهاکه. ربای تاماهاک. اوه اینا قراره 2 نفره بخورن ها. این شیشلیکای ما هم بالاخره رسید. هم کباب بچه‌ها که سریع خوردن. ببین آرمان چی گرفته؟ مال آرمان فیلم گرفتم. آره. کم خواهم بود دوباره رفت بعد. The name of our hotel is Rihab Hotel. رسیدیم به شهر رباط. It has a good location. رسیدیم به شهر رباط، یکی دیگه از شهرهای قشنگ مراکش که یه قسمت مدرن داره و یه قسمت قدیمی. هتل ما الان تو قسمت مدرنشه و قراره بریم حسابی بگردیم این شهر رو هم ببینیم. اینم از هتل ما. بریم ببینیم که اتاقا به چه شکله. خب اینم از هتل ما توی رباط. خوبه، خیلی به نظر میاد هتل نو ترتمیزی. ویوش هم که نمیتونیم فعلا ببینیم. خب حسین آماده بریم رباط رو بگردیم؟ رباط کردیم. اسمع الغادي يقول لي الاماكن كلها مشتاقه لك. اسمع فوق العيون حاضرين يلا شباب. ما مجبور شدیم بیایم بار به خاطر اینکه ما می‌خواستیم امشب یه درینکی بزنیم بریم یکم تو خیابونا راه بریم، ولی به خاطر اینکه رفتیم لیکر استور و بسته بود مجبور شدیم بیایم بار، چون که عارف باید یگر مایستر بخوره که برای گلوش خوب باشه، صداش قطع شده کامل. من قبلا تجربه داشتم این یگر مایستر رو که میخوری که عرق 57 تا گیاهه، اینو که میخوری گلوت خوب میشه. خلاصه ما اومدیم الان اینو سفارش دادیم دیگه، هم فال شدم تماشا. سلامتی.
این پایتخت مراکش، شهر رباط، کلا معماریش فرانسویه بیشتر جاش، به جز حالا اون قسمت قدیمش که یه بخش کوچیکی از شهره، کلا معماریش فرانسویه. ولی این معماری فرانسوی ادغام شده با طرح‌های سنتی و البته خب برای اینکه یه ذره چیزای مراکشی رو حفظ کنن بعدن اومدن این طرح‌های سنتی رو روش زدن. واسه همین یه ترکیب خیلی جالبی داره این شهر. اینجا الان سوق قدیم رباطه که مثلا تا ساعت 11 شب بازه، ولی الان که ما اومدیم دیدیم که 10 دقیقه به 11 هیچ مغازه‌ای باز نیست. اینجا 4 تا آدم میتونیم ببینیم ها. بچه هم دیگه حوصله‌شون سر رفته تو این خیابونای خلوت دارن با هم دیگه فوت بطری بازی میکنن. این شهر مثل اینکه خیلی زود میخوابه برخلاف بقیه شهرها، مخصوصا مراکش که خیلی شبش باحال بود، اینجا زود میخوابه ولی بار و کلاباش بازه تا ساعت 2 ولی دیگه خیابونا خبری نیست. رسیدیم یه جای 4 تا آدم دیدیم کلی ذوق کردیم. به خاطر آدما ذوق کردی یا به خاطر اینجور مغازه؟ من اینو تازه دیدم. سلام علیکم. Thank you. From Iran. Iran. Yes. تتكلم عربي. No عربي. أتكلم فارسي. ما 3 تا شیشه شرابه که چند روزه همینجوری تو شهرهای مختلف مراکش دنبال خودمون کشوندیم، موقعیتش پیش نیامده بخوریم. بعد یه معضلی هم که داشتیم اینه که این از ایناست که دربازکن میخواست و ما دربازکن نداشتیم. حالا بالاخره اومدیم توی این رستورانه، توی این غذاخوریه در واقع غذا سفارش دادیم. بالاخره یه دونه چاقو تونستم از اینجا بگیرم و با این چاقو در شرابو کردیم توش و به این شکل خالی کردیم توی بطری آب معدنی و الان داریم میخوریم. جای شما خالی. بالاخره تونستیم که این شرابو به جای درستش برسونیم اینجا. صبحونه هتل رو زدیم، داریم میریم که بریم شهر رباط رو بگردیم. این صبحونه هتل، اینم شهر رباط. بزن بریم. این شهر رباط که پایتخت کشور مراکشه در واقع از قرن 12 شروع میشه که یه حالت شهری پیدا بکنه. اون موقع الموحدین میان پایتخت رو میکنن رباط یه مدت که بعد دوباره پایتخت عوض میشه. کلا توی مراکش خب این پایتخت خیلی عوض شده در طول تاریخ، ولی زمانی اینجا دیگه واقعا رسما پایتخت میشه و میمونه که فرانسویا میان اینجا رو میگیرن و دلیل اینکه فرانسویا رباط رو پایتخت کردن مهمترین دلیلش این بوده که بغل اقیانوس اطلسه و اونا به خاطر اینکه از طریق آب می اومدن اینجا دسترسی براشون راحت تر بوده. یه دلیل دیگه هم که راهنمامون گفت این بود که قبلش پایتخت توی فس بوده، میخواستن که از مرکز حکمرانی سابق سلطان دور باشن، منتقلش کنن به شهر رباط که کمتر بتونه مقابله کنه با حکمرانی فرانسویا یا با نفوذ فرانسویا. حالا این جایی که الان اومدیم قدیمی ترین اثری هست که توی شهر رباط میتونیم ببینیم. یه مسجدیه که تو قرن 12 ساخته شده. الموحدین زمانی که اینجا رو پایتخت کرده بودن مسجد رو داشتن میساختن که البته ناقص میمونه و بعدش هم
خود مسجد به خاطر سیل از بین میره، ولی این برجی که الان قراره بریم ببینیم همچنان پابرجاست و خیلی باشکوهه. بهش هم میگن مسجد حسان که باید با حسن قاطی نشه. البته راهنما میگفت حسن نیست حسنه در واقع، ولی ما مینویسیم حسان. اینا آ رو میگن ا، واسه همین جفتش حسن شنیده میشه. حالا بریم داخل. همینجا 4 تا از شاه‌های مراکش هم خاک شدن، من جمله محمد چهارم، اولین شاهشون بعد استقلال که 50 سال شاه مراکش بوده و یکی دیگه از شاه‌هاشون که اونم باز مدت خیلی طولانی پادشاه بوده. این ستونایی هم که می‌بینین به خاطر همون ناقص موندن مسجده و اون قسمتیش هم که کامل شده بوده که تخریب شده بعداً از طریق سیل. حالا دیگه این ساختمون رو بعداً ساختن به عنوان آرامگاه پادشاه‌ها. این هم آرامگاه محمد چهارم، اولین پادشاه مراکش بعد از استقلال از فرانسه. منظره های قشنگی هم از همینجا میشه دید، از شهر رباط و یه سری از لندمارکاش، یعنی ساختمان های معروفش. حالا رسیدیم به قصبه الوادیه که راجع به قصبه توی ولاگ دوم مراکش صحبت کردیم. خیلی تو راه صحرا که داشتیم میرفتیم زیاد دیدیم از این قصبه ها. این یکی مال قرن 12 سلسله المرابطون ساختنش و بغل اقیانوس اطلسه، به خاطر همین خیلی برجستگی خاصی داره. این هم که باب الوادی است که دروازه این قصبه وادی است. تا از پشت دیوارا وارد این طرفش شدیم میبینیم که اینجا یه دونه دهکده است که قشنگ زندگی در جریانه. در واقع این قصبه ها قلعه نیستن، دهکده هایی هستن که دورشون قلعه کشیده شده. کوه پایما میوه شما؟ خورد کشه. آره و هنوز صداش برنگشت، متاسفانه صداش از دست داد. امیدوار بودیم که دیگه این روز آخری برگشته باشه، ولی هی میره و میاد صداش. چه خوشگله منظرش. خب حالا رسیدیم به منظره زیبای اقیانوس اطلس. ما قسمت شمالی کشور مراکش هستیم و همین خط و امتداد بریم به سمت پایین میرسیم به تنگه جبل الطارق که اون ورش میشه قاره اروپا در کنار حالا قاره آفریقا و ویدیوش هم قبلا براتون گرفته بودیم از کشور جبل الطارق. پیشنهاد میکنم اونم ببینید. از ساختمونا هم بیشتر سفیده اینجا. نمای زیبایی کلا به شهر داده. یه طرف یه چیز سنتی تاریخی اینجوری می‌بینی،
یه طرف دیگه ساختمونای مدرن مراکشی فرانسوی. گشتمون رو تو شهر رباط تموم کردیم، داریم میریم کازابلانکا، یکی از اصلی ترین شهرهای مراکش، شاید اصلی ترینش، پایتخت اقتصادی کشور. شهر کازابلانکا خیلی شهر جدیدیه، ساختار جدیدی داره دیگه. اینجا که اومدیم مثل شهرهای دیگه مراکش که رفته بودیم نیست که خیلی حس و حال قدیمی و سنتی داشته باشه، در این حد که این قسمت شهر که الان اومدیم که بهش میگن حدوث کوارتر یا محله یا گوشه حدوث، جزء جای قدیمیش حساب میشه، با اون که تو سال 1930 ساخته شده، ولی سبک ساختش با اون که تو دوران استعمار فرانسویا بوده خیلی به سبک سنتی مراکش وفادار بوده، یعنی به اون سبک ساخته شده. به خاطر همینه که این بیشترین جای شهره که حس و حال مراکشی خودشو داره. بقیه جای شهر خیلی فرانسوی طوره، با اون که تاریخ خیلی قدیمی تری داره. مثلا پرتغالیا دوران قرون وسطا اومده بودن این ناحیه رو گرفته بودن، یه قصر ساخته بودن، یه قصر سفید، و به خاطر همین اصلا اسم این کازابلانکا از کلمه پرتغالی به معنی خانه سفید اومده که اشاره داره به اون قصری که اینجا ساخته بودن. بعدن دیگه این اسم روش میمونه، ولی بیشتر زمانی که فرانسوی‌ها اینجا رو استعمار کرده بودن حالت شهری تبدیل میکنه و تبدیل میشه به این شهر خیلی بزرگی که الان شده پایتخت اقتصادی کشور مراکش و قلب اقتصاد کشور مراکش. اینجا پرجمعیت ترین شهر کشور، 7 میلیون نفر جمعیت داره و زنده ترین شهر هم هست. از همینجا از این بازار یا منطقه حدوث شروع میکنیم و میریم چند تا از نقاط اصلی کازابلانکا رو میبینیم و در نهایت زندگی شبونه‌اش رو تجربه میکنیم. خیلی چه زیتونای خوشگلی. سلام علیکم. داریم میریم گوشتامون رو انتخاب کنیم. اینو وای چه صحنه دلخراشی. این یکی کتلت جاتون خالی. کلی گوشتای خوشمزه و متنوع سفارش دادیم که تو این فضای باحال بشینیم و وسط بازار بخوریم. نه آواره زیتونمون آورده. یه چند تا توضیح تکمیلی راجع به همین کازابلانکا بدم. گفتم که پرتغالیا وقتی اومدن یه ساختمون یا قصر سفید بنا کردن و اسم شهر از اونجا اومد. اینم باید بگم که قبل از اینکه اونا بیان اینجا حالت شهری مثل امروز نداشته، ولی خب یه سری ساکن داشته.
پرتغالیا که میان اون بافت قدیمی و کامل از بین میبرن و به خاطر همینه که دیگه اصلا اون آثار قبل از اینکه پرتغالیا بیان وجود نداره. بعدن سلطان قرن 19 شون که میاد این شهر رو یکم بازسازی میکنه و دوباره به عنوان یه بندر تجارت راهش میندازه، ولی خب اونقدری به عنوان شهری توش ساخت و ساز نشده بوده و اون سلطان هم اینجا رو به عربی همون خانه سفید نگه میداره اسمشو. فرانسوی‌ها که میان دوباره اسمو برمیگردونن به کازابلانکا که از زمان پرتغالیا مونده بوده و این فرانسوی‌ها بودن که اینجا رو به عنوان بندر اصلی تجارت مراکش قرار میدن و به شدت سرمایه گذاری میکنن که اینجا رو رونق بدن و نمیخواستن که اون مرکز تجارت اصلیشون اینجا با مرکز سیاسی یکسان باشه، به خاطر این مرکز سیاسی رو رباط نگه میدارن و اینجا رو میکنن مرکز تجارت و اقتصادی و این میشه که اینجا میشه پرجمعیت ترین شهر مراکش، چون که کسب و کار، تجارت و اینجور چیزا بیشتر توی این قسمت از مراکش بوده که یک ساعت و نیم با رباط فاصله داره که پایتخت سیاسیش بود. Hello guys, hello, you're welcome. Hello, thank you. Hello. Bœuf, ça c'est camel. Steak choco. Non, ça c'est camel. Camel, c'est camel. Camel. Tomate oignon. Ça c'est agneau. اینجا مسجد حسن دو، نمادین ترین نقطه شهر کازابلانکا و دلیل اینکه شاه سابقشون حسن دو اینجا رو ساخته این بوده که کازابلانکا برخلاف اکثر شهرهای مراکش هیچ اثر تاریخی براش نمونده بوده، هیچ چیزی نه، هیچ ساختمونی نبوده اینجا که برجستگی تاریخی داشته باشه و دوست داشته که شهر یه ساختمون نمادین باشکوه داشته باشه، به خصوص که خب اینجا بزرگترین شهر مراکشه و میخواسته که این نقطه نمادین توش باشه. این مسجد یکی از بزرگترین مسجداست، 25,000 نفر داخل خود مسجد جا میگیرن و از اون بالای اون برج چشمانداز داره به اقیانوس اطلس، دقیقاً اون پشت این مسجد اقیانوس اطلسه. ورودیش نفری $14 باید بدیم که بتونیم داخل مسجد و موزه‌شو ببینیم. جالب اینجا سومین مسجد بزرگ دنیاست. این سقف رو نگاه کن اونجا، این سقف باز میشه، میبینی وسطش چاک داره، از این ور اون ور باز میشه برای تهویه موقعی که لازم بشه. کلا این مسجد اصلا سیستم تهویه نداره، سیستم تهویهش کاملا طبیعیه و از طریق طراحی و معماریشه. اون سقفش هم گذاشتن برای زمانایی که خیلی اینجا شلوغ میشه بازش میکنن و هوا به طور طبیعی در جریان قرار میگیره. اینجا جای وضوئه، توی زمان نماز و اینا که باشه ازش آب میان اینجا وضو میگیرن. جالب. تورمون تموم شد، برگشتیم بیرون مسجد و اینجا هم اقیانوس اطلس.
اومدیم هتلمون توی کازابلانکا. با اون که شب قرار نیست اینجا بخوابیم، ولی دیگه یه هتلی برای چند ساعتی داریم اینجا. ما باید ساعت 12 شب بریم سمت فرودگاه، چون ساعت 3:20 صبح پرواز داریم به تونس. الان یه چند ساعت دیگه وقت داریم برای کامل کردن گشتمون توی کازابلانکا، بزرگترین شهر مراکش. برای غروب آفتاب قرار بریم یه جای خیلی قشنگ دیگه. الان یه کم خستگی در می‌کنیم میریم اونجا. اینجا کورنیش کازابلانکاست که کلا خط ساحلیشو بهش میگن کورنیش و این ساحل عین فلان بخشی از کورنیشه. شکر داره، عکس داره. رنگ آسمون رو فقط ببین، فوق‌العاده است. داشتیم میرفتیم یه رستورانی به اسم ریکس کافه که شبیه کافه توی فیلم کازابلانکا ساختنش. دقیقاً اونو اومدن کپی کردن که اونایی که عاشق این فیلمن بتونن بیان و اون حس و حالو تجربه کنن و خیلی این معروفه، انقدر معروفه که چی شد؟ که ما رفتیم کلی درایو کردیم، تاکسی گرفتیم رفتیم تا اونجا و گفتش کامل پره تا آخر شب امروز. آره هیچ شانسی هم نبود که بتونیم یه جوری بریم وارد شیم. خلاصه یه رستوران نزدیکش الان پیدا کردیم داریم میریم. اینجا هم فود کورتشه تو همین ماله. کلا مال شیک و پیکیه. شاید باورتون نشه ولی آخرش از رستوران فیلم کازابلانکا رسیدیم به اتاق. کلی تلاش کردیم که یه دونه بار خوب و سنتی و باحال پیدا کنیم. اولی که رامون نداد، رزرویشن میخواست. دومی که گفت الکل نداریم. بار داشته ولی گفت بار بدون الکل اینجا تو اون ماله. بعدش هم که رفتیم لیکر استور الکل بخریم که ساعت 8 کرکرهای قسمت الکلش کشیده بود پایین و یه شراب از قبل داشتیم. اومدیم داریم توی اتاق با بچه‌ها میزنیم. شب آخره بچه‌ها رو می‌بینیم. انشالله که کلی سفرهای هیجان انگیز به زودی می‌خواهیم داشت با هم. صدای عارف هم داره آروم آروم برمیگرده. آره صدام داره برمیگرده ولی خب از صدام راضی نیستم چون صدای من خیلی بهتر از این چیزا بود. صدای قشنگ تو بچه‌ها شنیدن.
دوستانی که میخواین صدای عارف دوباره برگرده سابسکرایب کنید. اگه میخواین بشنوین بزنین عقب. کامنت هم یادشون نره. کامنت هم بزنین. حالا آهنگی که میخوایم بذاریم آهنگ مستی. نیکا و سارا رفتن یه استراحتی بکنن. خدافزی تلخی داشتیم بعد از 2 هفته با هم بودن. من و عارف داریم آخرین لحظه ها رو استفاده میکنیم. یه دونه بار اینجا بود رفتیم، خیلی حس و حال محلی داشت. خود مراکشی ها اونجا همه بودن، داشتن از زمانشون لذت میبردن، یه مشروبی میخوردن و دوره هم گپ میزدن. ما هم اونجا یکم باشون گپ زدیم، راجع به شرایط زندگی تو مراکش باشون صحبت کردیم و دیگه یکم ویسکی زدیم و داریم یک قدم نهاییمون رو توی این شهر کازابلانکا میزنیم. خیلی جالبه، یه پسر مراکشی که توی بار باش صحبت میکردم به 5 تا زبون مسلط بود ولی انگلیسی بلد نبود. زبونای عربی، فرانسوی، بربر، اسپانیایی و حتی روسی رو بلد بود و من با زبون اسپانیایی باش صحبت کردم. معتقد بود که مراکش از تمام کشورهای آفریقا و به خصوص آفریقای شمالی قوی تره و میگفت وضع بهتری داره از مصر و الجزایر و حتی تونس و میگفت ما پادشاهمون رو خیلی دوست داریم و به خاطر همین هم انقلاب نکردیم و فقط به یه سری اصلاحات راضی شدیم و میگفت شرایط اقتصادی خیلی خوبی داریم، نرخ بیکاری پایینی داریم و همچنین خیلی خوشحال بود که حکومتشون تونسته جام جهانی 2030 رو ببره به مراکش. صحبت کردن باهاش برام خیلی جالب بود و تونستم یه سری نقطه نظرها رو ازش یاد بگیرم. خیلی شهر مدرنیه، یعنی ما تا الان تو مراکش همش تو فضاهای خیلی سنتی بودیم، بعد یهو اومدیم اینجا، تفاوت خیلی بزرگیه. اینجا هم میدون محمد پنجم، یکی از میدونهای اصلی شهره. جای خیلی شلوغ و پر انرژی شهره ولی الان دیگه ساعت 11:30 شب خبری نیست. ما قبلش مثلا ساعت 9:30 اینا از اینجا با تاکسی رد شدیم، پر آدم بود، خیلی با انرژی بود ولی دیگه برگشتیم اینجا و دیدیم که خبر خاصی نیست. اینم از فرودگاه کازابلانکا، ساعت 12:30 صبح که پاشدیم اومدیم فرودگاه که بریم سمت کشور تونس. خسته و داغون.